یه شب تابستونی، جایی که همه چیز با بقیه فرق داره. نورهایی که چشمها رو کور میکنن، ویترین هایی که انگار ازت میخوان بیشتر بمونی و آدم هایی که هر کدوم یه داستان ناتموم توی نگاهشونه. گلسار، خیابونی که وقتی شب میاد تازه بیدار میشه. قدم میزنی ولی حس میکنی همه چیز از قبل برنامه‌ریزی شده. نگاه ها، عطرها، رد شدن آدم ها، خانوم هایی با استایل های بیرحمانه شیک، دخترهایی که انگار برای این خیابون ساخته شدن. اما این فقط شروعشه. یه جایی وسط راه چیزی منتظرت میمونه، یه صدایی که خاطره ها رو بیدار میکنه، یه آهنگ که فقط برای یه نفر دوباره تکرار میشه. و درست وقتی فکر میکنی همه چی تموم شده، دو سایه وارد تصویر میشن. دوتا رویا، دوتا عروسک زنده که همه چیز رو عوض میکنن. این فقط یه قدم زدن نیست، این یه شبیه که دیگه هیچ وقت مثلش تکرار نمیشه. آماده ای؟ چون چیزی که میبینی فقط ظاهرشه. داستان اصلی تازه شروع شده. امشب دوباره اومدم جایی که هر گوشش یه داستان داره. گلسار، منطقه‌ای که وقتی شب میرسه بیدار میشه. اینجا همه چیز برق میزنه. نور ویترین ها، سنگ فرش خیابون، حتی نگاه آدم ها. انگار همشون یه راز توی چشمهاشون دارن. اینجا همه چیز حساب شده است. استایل ها، بوها، عطری که با رد شدنش تا ساعت ها توی خاطرت میمونه. خانوم هایی با قدم های مطمئن، با نگاه هایی که انگار بهت لبخند میزنن حتی وقتی نمیبیننت. دخترهایی که تابستون رو روی تنشون کشیدن، رنگی، سبک و پر از زندگی. هر ویترین یه وسوسه است. طلا، عطر، شیشه هایی که پشتشون رازهای زیادی قایم شده. انگار هر مغازه داره باهات حرف میزنه. بیا یه لحظه بیشتر نگام کن. اگه این حال و هوا، این شب گلسار حتی یه لحظه به دلت نشست، لایکش کن. میدونی چرا؟ چون همین لایک کوچیک باعث میشه بیشتر کنار هم بمونیم. تو، من
و این همه شب‌های تکرار نشدنی. و درست وقتی فکر میکنی شب فقط برای نگاه کردن ساخته شده، صدا از راه میرسه. صدای موسیقی، یه ملودی قدیمی که خاطره ها رو بیدار میکنه. هم صدا از گوگوش، دست ها بالا، چشم ها خیره. و من همون لحظه ای که دیدنم، آهنگ دوباره از اول شروع شد. وقتی هستی خوبم، وقتی نیستی بی تو یه خواب شکسته بودی انگار شب گلسار فقط برای من دوباره صداش رو پیدا کرده بود. یه جا خوابی آسمون یه جا میباره بی تو همه جا عبری رو غم گرفتست ابر آسمون یه قطره بارونم نداره تو اگه باشی آسمون صافه
شکسته تو دیوارم، غیر تو دنیا آرزو ندارم. وقتی هستی خوبم، وقتی نیستی بی تو یه قاب شکسته تو دیوارم. حالا شب عمیق‌تر شده، نورها تیزتر، نگاهها مرموزتر. قدم هام رو بر میگردونم، اما حس میکنم گلسار هنوز چیزی برای گفتن داره. و بعد انگار یه در دیگه باز میشه. 2 عروسک، نه، 2 رویای زنده. موهاشون، لباسهاشون، رنگها، انگار از دنیای باربی ها اومده باشن. چند دقیقه فقط جلوتر از من قدم میزدن و من فقط نگاه میکنم. نه برای اینکه بخوام چیزی رو ثبت کنم، برای اینکه این صحنه هیچ وقت تکرار نمیشه. راستی حال و هوای گلسار توی نگاه تو چطوره؟ اگه یه شب اینجا باشی، کنار کی دوست داری قدم بزنی؟ توی کامنت ها بهم بگو. شاید قصه بعدی از دل حرف تو شروع شد. گلسار، یه شب طولانی پر از تصویرهایی که فقط یک بار اتفاق میافتن و من هنوز دارم فکر میکنم کدوم لحظش برای همیشه توی ذهنم میمونه. شب تموم شد، اما گلسار هنوز یه جایی اون بیرونه، منتظر شبی که دوباره برگردم.